بعد از شکایت همسایه ها از بوی بدی که توی یکی از آپارتمان های مجتمع می اومده، پلیس برای چک کردن اون آپارتمان مراجعه میکنه که ببینه آیا همه چیز مرتبه یا نه. وقتی که وارد آپارتمان میشن، توی آشپزخونه با قابلمه‌ای که روی گاز در حال جوشیدن بوده مواجه میشن. توی این قابلمه یه پای انسان بوده. سلام دوست خوبم، به کانال خودت خوش اومدی. من نفیس هستم و امروز میخوام در مورد پرونده مایانگ پراستیو برات تعریف بکنم. حتما تا آخر این ویدیو با ما همراه باش، به خاطر اینکه خیلی پرونده شوکه کننده ایه. امروز قراره به 2 جای مختلف دنیا بریم. اول بیایید با هم دیگه بریم به اندونزی. تو سال 1987 پسری به نام فبری آندریان سیا تو شهر لامپونگ به دنیا میاد. این پسر اولین بچه خانواده از 3 فرزند بوده. پدر و مادرش بعد از مدتی از همدیگه جدا میشن و سرپرستی فبری و خواهر برادرهاش میرسه به مادر بزرگشون. با وجود اینکه پدر مادرش از همدیگه جدا میشن، فبری سعی میکنه که زندگی رو به خودش تلخ نکنه و سعی کنه که خوش بگذرونه برای خودش. از همون موقعی که یه ذره عقل رس میشه متوجه شده بوده که از لحاظ جسمی پسر هستش ولی روحش روح یک دختره. شروع میکنه با دخترها و زنهای مختلف دوست شدن و ارتباط برقرار کردن. اینجوری بوده که حتی بیشتر وقتش رو توی آرایشگاه زنونه سر کوچه میگذرونده. ولی این قضیه توی اندونزی توی اون زمان اصلا مسئله پذیرفته شده ای نبوده. به خاطر هم هیچکس باور نمی‌کرده که فبری ممکنه واقعا دختر باشه و به چشم یک پسر بهش نگاه می‌کردن. فبری یک پسر شاد و سرزنده و خوشحال بوده که با وجود این مشکلی که داشته ولی زندگیش رو خیلی خوب و راحت می‌گذرونده. فبری تو نوجوانیش که میرسه قضیه رو با خانواده‌اش در میون میذاره و میدونید توی اندونزی، گفتمتون اون زمان اصلا قضیه تغییر جنسیت و این عمل تغییر جنسیت نه قضیه بوده که پذیرفته شده بوده، نه چیزی بوده که ساده و آسون باشه و کلا کسایی رو که تغییر جنسیت میدادن رو خیلی خیلی اذیت میکردن و موقعی که فبری قضیه رو با خانواده‌اش در میون میگذاره بهش میگن که اصلا همچین چیزی نیست و تو حالت خوب نیست، باید بری بشینی دعا بکنی و از خدا بخوای کمکت کنه و این مشکلات رو خدا حل میکنه. ولی خب اصولا شرایط همیشه همون جوری که خانواده ها میخوان پیش نمیره و در نهایت به این نتیجه میرسن که واقعا فبری پسر نیست. به خاطر همین وقتی دبیرستانش تموم میشه و تصمیم میگیره که بره بالی و اونجا عمل تغییر جنسیتش رو انجام بده، ازش استقبال میکنن و بهش میگن که برو، فقط قول بده که مراقب خودت باشی و با همون هم در تماس باشی. فبری قبول میکنه، میره بالی، اونجا شروع میکنه به کار کردن، به خاطر که عمل تغییر جنسیت همه جای دنیا یک عمل گرون هستش، پس باید پول جمع میکرده. به خاطر همین شروع میکنه به کار کردن تا اون پولی رو که نیاز داره در بیاره. تعداد زیادی هم دوست پیدا میکنه و یک دوست پسر هم میگیره و بالاخره توی سال 2009 موفق میشه که این عمل تغییر جنسیت رو انجام بده و بعد هم میره تایلند تا بقیه عملش رو توی تایلند انجام بده. در نهایت فبری اسمش رو به مایانگ تغییر میده و الان تو هیبت یک دختر ظاهر میشه و به گفته خودش دیگه الان احساس میکرده روحش و بدنش یکی شدن. شروع میکنه به عنوان یک رقصنده توی کشتی کروز کار میکنه و درآمد خیلی خیلی خوبی هم داشته. یعنی خیلی زود تبدیل میشه به آدمی که وضع مالی خیلی خوبی دارن. بعدم برای خانواده‌اش پول میفرستاد، ولی خانواده‌اش نمیدونستن که دخترشون داره چه کاری انجام میده. قطعا اگر میدونستن پولش رو قبول نمیکردن. زمان میگذره تا توی یکی از سفرهای اون کشتی با یه پسری آشنا میشه به نام مارکوس ولک. مارکوس اهل کشور استرالیا بوده. بیاید بریم یه ذره با مارکوس آشنا بشیم. مارکوس توی شهر بلارت استرالیا به دنیا میاد. همه از مارکوس به عنوان یک پسر خیلی مهربون و آروم و دوست داشتنی یاد میکردن. پسری که عاشق حیوانات بوده و تقریبا توی اکثر عکس‌های هم که ازش وجود داره اونو با یکی از حیوانات، یعنی با یه سگ یا با یه گربه میبینیم. از طرف دیگه مارکوس کاملا اعتقاد داشت که باید خیلی به زنها احترام بذارید و زنها باید حتما حمایت بشن. عقیده‌اش این بود. خانواده مارکوس یه خانواده خیلی پولدار بودن و مارکوس توی رستوران خانوادگیشون با عنوان یک آشپز کار میکرده. ولی مسئله اینجا هستش که همه روی خوب مارکوس رو دیده بودن و از
اتفاقاتی که براش افتاده بوده و مسائل و مشکلاتی که داشته کسی خبر نداشته. اول اینکه به گفته دوستای مارکوس از اون پسرای بوده که خب خیلی پسر خوب و آرومی بودن، ولی وای از اون روزه که عصبانی می‌شده و اون روش بالا می اومده. از طرف دیگه هیچکس خبر نداشته که مارکوس یک بدهی $9000 داره و خانواده‌اش رو هم در جریان نگذاشته بوده، به خاطر که خانواده‌اش از اون خانواده‌هایی بودن که اگه میفهمیدن خیلی سرزنشش میکردن. به خاطر همین مجبور بوده 2 جا کار کنه تا بتونه اون بدهیش رو پرداخت بکنه. هم به عنوان آشپز همونجور که بهتون گفتم کار میکرده، هم این که به عنوان اسکورت کار میکرده. خانواده‌اش در مورد اینکه مارکوس اسکورت هستش چیزی نمیدونستن. مارکوس و مایانگ تو کشتی کروز با همدیگه آشنا میشن و خیلی سریع عاشق همدیگه میشن. ولی قضیه واقعا این نبوده. حالا بهتون میگم چرا. هر جفتشون فقط به خاطر منفعت با همدیگه دوست میشن و نشون میدن که عاشق همدیگه هستن. مارکوس بدهی خیلی سنگینی داشته. از اون طرف مایانگ درآمد ساعتی $500 داشته که این نمیتونسته از چشمای مارکوس با اون همه بدهی دور بمونه. از طرف دیگه مایانگ خیلی دلش میخواسته که بره و اقامت استرالیا رو بگیره، ولی گرفتن اقامت استرالیا به این راحتی نبوده. ولی اگر میتونسته با یک شهروند استرالیا ازدواج بکنه خیلی راحت میتونسته اقامت اونجا رو بگیره. پس این دوتا کاملا به خاطر منافع شخصی خودشون با همدیگه آشنا شده بودن و خودشون رو عاشق همدیگه نشون داده بودن. به هر حال این دوتا تصمیم میگیرن که با همدیگه ازدواج بکنن. مایانگ مارکوس رو میبره و با خانواده خودش آشنا میکنه و خانواده‌اش هم خیلی از مارکوس خوششون میاد. گفته بودن که خیلی مارکوس پسر آروم و مؤدبی هستش، ولی نمیدونستن که تنها دلیل سکوت و آروم بودن مارکوس این هستش که زبونشون رو بلد نیست و نمیتونه باشون ارتباط برقرار بکنه. ولی از اون طرف مارکوس در مورد مایانگ هیچ چیزی به خانواده‌اش نگفته بوده. بالاخره مایان و مارکوس دور از چشم خانواده مارکوس تو سال 2014 توی یکی از توقف‌های کشتی کروز تو شهر کوپنهاگن دانمارک با همدیگه ازدواج میکنن و بعدم از اون طرف میرن به بریزبین استرالیا تا اونجا زندگیشون رو با همدیگه ادامه بدن. یه آپارتمان اجاره میکنن و جفتشون به شغل اسکورت ادامه میدن. حالا این شغل اسکورت که گفتم چی هستش؟ آدم‌های پولدار یک نفر رو استخدام میکنن که همراهشون باشه، نه تنها از جونشون مواظبت بکنه بلکه کلا به عنوان یک همدم در کنارشون باشه و حتی بهشون خدمات جنسی بده، البته در قبال گرفتن یه پول بیشتری. و این دوتا این کار رو انجام میدادن. مارکوس برای خودش اسم Health XL رو انتخاب کرده بوده و البته همچنان 2 شغله بوده، یعنی همچنان به عنوان آشپز هم کار میکرده. توی اکتبر 2014 میشه مارکوس توی آپارتمان خودشون مشتری داشته، آپارتمان مشترکشون، که مایانگ بهش زنگ میزنه و میگه که آپارتمان رو نیاز داره. مارکوس قضیه رو به مشتریش میگه و مشتریش هم قبول میکنه و با هم دیگه میرن توی پارک میشینن به صحبت کردن که دوباره مایانگ به مارکوس زنگ میزنه و مشتری به وضوح صدای داد و هوارهای مایانگ رو از پشت خط میشنوه. مارکوس تلفن رو که قطع میکنه برمیگرده به مشتریش میگه که متاسفانه یک اتفاقی افتاده و من باید برم خونه از سگم مراقبت کنم و مشتریش هم قبول میکنه و این دوتا از همدیگه جدا میشن. اون شب حدودای ساعت 11 شب همسایه ها صدای جر و بحث 2 مرد رو میشنون که با لهجه های مختلف داشتن انگلیسی صحبت میکردن و یکی از اون صداها صدای مایانگ بوده. تقریبا نیم ساعت 40 دقیقه مایانگ یک نفس به مارکوس فحش میداده و داد و هوار میکرده. بعدش همه جا ساکت میشه. ساعت 1:30 بعد نصف شب دوباره صدای داد و هوار از آپارتمان بلند میشه و همسایه کنارشون که این صدا رو میشنوه تصمیم میگیره بره بهشون تذکر بده، ولی بعد به خودش میگه به من ربطی نداره که بخوام همچین کاری کنم. در نهایت چند بار صدای جیغ مایانگ میاد، بعد همه جا ساکت میشه. فردا صبح یکی از همسایه‌ها از آپارتمانش میاد بیرون و متوجه یک بوی خیلی فجیحی توی راهرو مجتمع میشه. به خاطر اینکه این بو وارد آپارتمان خودش نشه میاد و یک عالمه خوش بکننده هوا میزنه توی راهرو. عصر همون روز یعنی 3 اکتبر هولوش ساعت 6 عصر
مارکوس میره تو خیابون نیو استیت توی یک مغازه و یه سری وسایل میخره. دستکش سفید کننده، برس، نوار چسب، دستمال مرطوب، نایلون زباله و طناب. بعد هم تاکسی میگیره و میره به رویال بریزبن هاسپیتال و اونجا میگه که من با دوست دخترم دعوام شده و در حالی که با چاقو حمله کرده بوده که منو بزنه، سعی کردم چاقو رو از دستش بگیرم، دستم زخم شده. همه اونجا حرفشو باور میکنن، دستشو پانسمان میکنن و حدودای ساعت 9:30 شب از بیمارستان میاد خونه. فردا وضع اون بوی وحشتناکی که میومده خیلی بدتر میشه. یکی از همسایه ها که خیلی دیگه آسی شده بوده از اون بو، پا میشه بره ببینه که اوضاع چه قراره و چه خبره. میفهمه که این بو داره از خونه مارکوس و مایان میاد. میره میبینه که یه کوچولو بین در خونشون بازه. شروع میکنه به سرک کشیدن که یه خوی مارکوس متوجه میشه و میاد و همسایه بهش میگه که خیلی بوی بدی از آپارتمانتون میاد. مارکوس میگه که آره، من واقعا متاسف هستم، به خاطر که داشتم غذا درست میکردم، غذا سوخته و این بوی سوختگی مال اون غذاست. و همسایه با وجودی که باور نمیکنه برمیگرده بهش میگه مایان کجاست. مارکوس میگه که مایان که 2 روز از خونه قهر کرده رفته و هنوز برنگشته، ازش خبری ندارم. و بعد مارکوس خداحافظی میکنه و در رو میبنده. 3 ساعت بعد از این قضیه مارکوس تماس میگیره با یه برقکار و میگه که گاز برقیش کار نمیکنه و برق خونش دائما داره قطع و وصل میشه. برقکار میاد و شروع میکنن از بیرون از آپارتمان نگاه میکنه که ببینه مسئله از چه قراره، که اون هم این بوی گند رو میشنوه و برمیگرده به مارکوس میگه این بو از کجا میاد. مارکوس میگه داشتم سوپ خوک درست میکردم. و برقکارم به خاطر که خیلی حالا کیوت به نظر بیاد تو یه شوخی کرده باشه و بخندن، میگه این بیشتر شبیه بوی غذای سگه تا بوی سوپ خوک حالا سوخته باشه. و در نهایت میگه که من باید بیام توی خونه و نگاه کنم به اون جعبه فیوز، ولی مارکوس بهش اجازه نمیده. مارکوس مجبور میشه که به برقا و مدیر ساختمون اجازه بده که وارد آپارتمانش بشن. موقعی که اینها میان توی آپارتمان، مدیر ساختمون شروع میکنه یواشکی این طرف و اون طرف رو نگاه کردن که یهویی جلوی پاش روی فرش متوجه میشه که چند تا لکه خون وجود داره و یواشکی ازش عکس میگیره. مارکوس که این قضیه رو میبینه شروع میکنه خیلی پریشون توضیح دادن در مورد اون لکه های خون و میگه که من دستم رو، خب دستش هم پانسمان بوده، دستمو بریدم، این خون ها ریخته روی زمین. مدیر ساختمونم میگه خب درسته، اوکی، مشکلی وجود نداره. ولی به محض که از آپارتمان مارکوس میاد بیرون، سریعا به پلیس تماس میگیره و قضیه رو گزارش میده. هم بوی بدی که از آپارتمان میومده و هم اون خونهایی رو که توی آپارتمان دیده بوده. ساعت 9 شب پلیس خودشون رو میرسونن در آپارتمان، در میزنن و به مارکوس میگن که باید بیان توی آپارتمانش. مارکوس هم خیلی دست پاچه میشه و شروع میکنه به تته پته کردن و عملا یک برخوردی میکنه که پلیس ها میفهمن که این یه ریگی به کفششه. اجازه میده که پلیس ها وارد خونه بشن و به محض اینکه وارد خونه میشن اون بو توجهشون رو جلب میکنه و تجربه پلیس ها این بوده که این بویی که به مشامشون میرسه از تجزیه جسد هستش و میخوان خونه رو بگردن. میگه که من باید برم توی اتاق و سگمو بذارم توی باکسش، به خاطر که سگم یک ذره نسبت به غریبه ها ریاکشن نشون میده. مامورای پلیس مجبور میشن که قبول بکنن و مارکوس میره توی اتاق و در رو میبنده، ولی از پنجره اون اتاق میپره توی خیابون و فرار میکنه. و اینجا بوده که پلیس ها مطمئن بودن که یک اتفاقی افتاده. به 2 دسته تقسیم میشن. یه دسته به همراه سگ هاشون میرن دنبال مارکوس بگردن و یه دسته دیگه شروع میکنن به گشتن توی آپارتمان. توی گشتن آپارتمان راز مارکوس برملا میشه، رازی که خیلی وحشتناک بوده. وقتی که در لباسشویی رو باز میکنن با یک کیسه زباله مواجه میشن که توش بقایای جسد انسان بوده و توی آشپزخونه یک قابلمه در حال جوشیدن با مواد سفید کننده و یک پای انسان و این پا و اون بقایای جسد متعلق بوده به مایان پراستیو. پلیس از سگ‌ها استفاده میکنن تا رد مارکوس رو بزنن و خیلی خیلی نزدیک آپارتمان یک سری سطل‌های زباله قرار داشته. سگ‌ها میرن به طرف اون سطل‌های زباله. وقتی که پلیس در یک از سطل‌ها رو باز میکنن با مارکوس مواجه میشن، ولی نه با مارکوس زنده، با جسدش.
مارکوس خودکشی کرده بوده. ظاهرا نتونسته بوده با کاری که کرده و اینکه الان دیگه رازش برملا میشده و خانواده‌اش دیگه میفهمیدن کنار بیاد و به خاطر همین خودش رو کشته بوده. حالا همسایه ها گفته بودن که این دوتا خیلی با هم دیگه خوب بودن و ما صدای جر و بحث اونها رو تا اون شب هیچ وقت نشنیده بودیم. عکساشون همیشه خیلی عاشقانه بود. همه فکر میکردن که این دوتا خیلی با هم دیگه خوب هستن، ولی ظاهر پشت قضیه خیلی فرق میکرده. خب من قبلا بهتون گفتم که این دوتا ارتباطشون کلن یه ارتباط تجاری بوده، یه ارتباط کاملا منفعت و سودی بوده و تئوری میسازن برای این قضیه. میگن که یکی از تئوری هایی که وجود داشته این بوده که مایانگ دلش میخواسته که مارکوس فقط با خودش باشه و رابطه با کس دیگه ای نداشته باشه، چون میدونید که شغل اسکورت شغلی هستش که مشتری ها جنس مخالف هستن و مایانگ این رو دوست نداشته. احتمال خیلی زیاد مارکوس رو تهدید کرده بوده و به خاطر اینکه تهدیدش کرده بوده قضیه رو با خانواده‌اش در میون میذاره و خب خانواده مارکوس نمیدونستن که شغل مارکوس چیه. مارکوس بدهی داره، با مایانگ ازدواج کرده و به خاطر همین سر این قضیه دعواشون میشه و مارکوس مایانگ رو به قتل میرسونه. یا اینکه دلیل دیگه ای که داشته این بوده که این دوتا زندگی خوبی نداشتن با هم دیگه، فقط به خاطر همون نیاز مشترکشون به پول و اقامت با هم دیگه مونده بودن، ولی احتمالاً مایانگ از این شرایط خسته شده بوده و میخواسته برگرده به اندونزی و اگر که برمیگشته به اندونزی عملاً اون پولی که به دست مارکوس میرسیده از بین میرفته و به خاطر همین بوده که مارکوس مایانگ رو به قتل رسونده. به نظر من تئوری اول یک مقدار خیلی زیادی به واقعیت نزدیک‌تره. 31 اکتبر 2014 بقایای جسد مایانگ به اندونزی فرستاده میشه و خانواده‌اش و دوستاش براش مراسم تشییع بگیرن و به خاک بسپارنش. اینکه اون شب چه اتفاقی افتاد، جر و بحثشون سر چی بود، انگیزه و دلیل این قتل چی بود، با هر جفتشون به خاک سپرده شد. خب دوستای خوبم، مرسی تا اینجای ویدیو همراه من بودید. اگر که دوست داشتید این ویدیو رو حتما برام لایک کنید و کامنت بذارید و خاطر اینکه با این کارتون خیلی از من حمایت میکنید. اگر کانال رو هم سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم بزنید که قراره ویدیوها هیجان انگیزتر بشه. مراقب زیبایی هاتون باشید. یادتون نره که خیلی دوستتون دارم. توی ویدیوی بعد میبینمتون. فعلا سلام دوست خوبم. به کانال من نفیس هستم و امروز میخوام در مورد پرونده مایانگ پراستسیو من نفیس هستم و امروز میخوام در مورد پرونده مایانگ با پسری به نام مارک. خیلی سخته؟ خب بگو از اول. شتی به سرم داره، این سرم درد میکنه.